یه دوستی داشتم همیشه میگفتش که تو اگر بتونی نقاشی بکنی همه کار میتونی بکنی. یعنی بقیه چیزا برای اینکه همشون بیسشون یکیه. راست میگه. یعنی از نقطه‌ای به نقطه دیگه تو میخوای حرکت کنی یه روشی داری، باید براش انرژی بذاری، باید زحمت بکشی، باید درکش کنی، باید لمسش بکنی، در نتیجه مسیر رو پیدا میکنی. تو دوره شکل‌گیری من همون موقعی که میرفتم کلاس‌های شهاب موسوی زاده، یک دانشجوی ژنده لباسی آمد آتلیه ما و با همین آرامش شروع کرد حرف زدن و اینو بعدها بیشتر دیدیم و این شروه بود. شروه کسی بود که یکی از آدمای تاثیرگذار باز توی سیستم کاری من هست. شروه یه آدم بی‌نیازی بود که دائم در حال جستجو بود. نقاش هم بود. من یادمه که آناتومی رو اون به ما یاد داد. به ما یاد داد که چجوری به دنیامون نگاه کنیم. چیزایی که خیلی بی اهمیت هستن گاهی اوقات از مهمترین فاکتورهای کاریته. پس شروه می اومد با هم می رفتیم طبیعت خیلی قدیما و بعد تا مثلا قبل از فوتش این ارتباطه بود و هنوز من داشتم از اون یاد می گرفتم. تو مجسمه ها خیلی چیزا به من یاد داد. تو نگاه کردن. یادمه می رفتیم طبیعت کار کنیم، می گفت حسین نگاه کن علفه رو می کندیم، نگاه می کردیم چقدر زیباست. خیلی این نمونه اعجاب انگیزیه. اون این رو به آدم یاد میداد و دائم درگیری‌های بلند بلند فکر میکرد. در حقیقت طرح‌های سوال زیادی داشت در مورد کسی که خیلی پنهان، تو لایه پنهان ولی بسیار تاثیرگذار. یعنی اگر که ما یه آدمی رو بخوایم توی لااقل این 30-40 سال گذشته بگیم تاثیراتش رو ببینیم، اراولی شروه بوده. واقعیتش اینه که تو بخش نقاشی از تمام نقاشا، از شاگردا بگیر تا استادای حاضر در ایران، با مراجعه به کارهای نقاشا که بارها و بارها اصلا با سختی ولی امکانشو فراهم کردم که برم از نزدیک ببینم، میتونم بهتون بگم که همه اینها رو من تاثیر گذاشتن. من فکر میکنم همه آدم‌ها هم همینطورن. یعنی اگر که من اسم یک نفر رو بیارم یا اسم یک جریان رو بیارم کافی نیست، ولی واقعیتش اینه که بیشتر از همه چیز سفر به من چیز یاد داده. یعنی هنوزم که هنوزه وقتی که هنگ میکنه اصطلاحاً ذهنم دیگه نمیتونه حرکت بیشتری داشته باشه، من میرم سفر. چرا میرم سفر؟ چون میرم تو سفر گم میشم. در حقیقت تو چیزی نداری که از دست بدی، میری که تو یک شرایط دیگه تجربه‌ای بکنی، چیزی به دست بیاری. هر اتفاقی که برای تو میفته چون غیر معموله، در فضای غیر معموله، بنابراین به تو چیز یاد میده. پس یکی از تاثیرگذارترین مسائل توی زندگی هنری من سفران بوده. افراد بودن، اشخاص بودن. یعنی حضور دولت‌آبادی کلی به من کمک کرده. یعنی ذهن منو منظم کرده، به من گفته که میشه یه جور دیگه به دنیا نگاه کرد، با اینکه هیچ وقت خودش رو تحمیل نکرده، نظرش رو تحمیل نکرده. شهاب موسوی زاده استاد نقاشیم به من یه شیوه دیگه زندگی کردن یادم. من از حسین کاظمی بدون اینکه حرفی بزنه یه عالمه چیز یاد گرفتم. ببینید یعنی اینا اجتناب ناپذیره. من از سینماگرا یه عالمه چیز یاد میگیرم، میبینم کارشون رو، خودمو میذارم توی اون حرکت خودشون، از یه عکس ساده یه عالمه چیز یاد میگیرن. و مهمتر از همه توی مسیر زندگی تو
با مشاهدات و با دیدنها یاد میگیری که چه کارهایی رو نکنی. از همه چی مهمتر چه کارهایی قبل از انجام شده، جا برای چه بخشایی از ذهن تو باز هست. هر نمایشگاه یک آینه است برای اینکه تو خودتو نگاه کنی، ضعفاتو ببینی، تواناییاتو ببینی، حذف و اضافه ها، فیلتر شدن ها، همه اینا از طریق مشاهدات و گفتگو، گاهی اوقات سکوت. شما قشنگ میتونید درک بکنید که مخاطبی که میاد اونجا کجاها این ارتعاشات وجود درونیش در حقیقت مرتعش میشه، کجاها هیچ بی تفاوته، کجاها میتونه ارتباط بگیره. شما وقتی که یه جایی رو نمیشناسید، برای اولین بار سفر میکنید و اونجا فرود میاید، شروع میکنه حساسیت ها و سنسورهای شما برای دریافت اطلاعات. طبیعتا اونچه که مشاهده میکنید و میبینید میشه ملاک شما. یه مدت که میمونید احساس میکنید که اولش خیلی معمولیه، اینجا مثل همه جای دیگه است. زمانی که به تأمل میرسید برای موندن، یعنی یه چیزی رو دارین جستجو میکنید، اینا توی سفرهای مکرر اتفاق میفته، نه تو سفر اول، به خصوص برای شروع. برای من اینطوری بوده. میبینید که لایه‌های اصلی که شما درگیرش خواهید بود پشت این مشاهدات معمولتونه که باید با یک تأمل و یک درگیری و با یک ممارست و با یک حوصله بتونید بهش نزدیک بشید. در حقیقت یک پرده رو کنار میزنید. وقتی این کار شروع میکنه شما رو تشویق کردن و کنجکاوی شما رو برای دریافت مسائل مهمتر پیش میبره، شما تازه میایین نزدیکتر میشید. یعنی از یک جهان، در اینجوری میتونم توصیف بکنم، شما به کره ماه نگاه میکنید، یه بار میرید نزدیکش، نسبتش با شما تغییر میکنه، نزدیکتر میرین توش، میرسید میبینید که یک دنیای عجیب و غریبه. بعد تازه اونجا پرسشای شما در مورد اینکه اینجا من چی کار دارم میکنم و اینجا چجور جاییه شروع میشه. یعنی نسبت تو با اون فضایه و حالا شروع میکنی که تحقیق کردن. یعنی درست همین روش وجود داره توی مسافرت. برای من هم وجود داشته. مسافرت منظورم فقط حرکت فیزیکیش نیست، بلکه اون سیر و سلوکی است که سفر بهش این فرصت رو میده و تو در حقیقت داری خودشناسی هم میکنی توی این سفره. این که میفهمید الان کجا وایسادی، جاییه که به اندازه سفرهایی که رفتم یا نزدیک شدن به خودم برای آگاهی به یا اشراف به اون چه که هستم، نقطه‌ایه که شاید 2/3 قضیه رو طی کرده باشم و وقتی به یه جریان نگاه میکنم، وقتی یه صحبتی رو از کسی میشنوم، وقتی دارم با یک پدیده‌ای برخورد میکنم، خود به خود تمام اون تجربه قبلی میاد سراغم و نمیتونم ساده دیگه بهش نگاه کنم. خیلی پیچیده هم نیستا، یعنی یه سهل و ممتنعی در اون نگاهی داره حضور پیدا میکنه. سهل اونقدر که تو میتونی حرفای بسیار ساده‌ای بزنی و ممتنع اونقدر که ابهام توشه و در حقیقت تو پشتش رو داری میبینی.